تا گاوافنتین ببر برای هاپو خوبه بده برای هاپو رو من کجا میخوای بریم؟ بی الان چی دوست داری تو؟ بریم والمارت والمارت چی دارم موشی؟ والمارت چی؟ دوست داری بری والمارت بچرخیم یکم؟ آره بی بریم والمارت آره. اینشورمون بگیرم نه اصلا راه هم میریم اینشور نخور محمد رضا ویجتبل خام بخور لاغرت ویتامین کم داره نه توش گندت میکنه نخور اینا رو بده این شد نه مواد افزودنی میزنن کارخونه است کجا کمرش میکنم کجا گذاشته یارو 2 متره کجا گذاشته اینجا که هیچی نیست هیچی نبود اون نیست اون باکسه بالا صبح به من گوش بده نون و اینا اصلا نخور چای خالی بخور والمارت اگر آنشونه اینشورتو بگی ولی اینشور خوب نیست اینا رو نخور اینشور و اینا سای افزودنی داره بدتر گندت میکنه نه یه میلمو باید کم کنم یعنی قبلا الان برگشتم 4 کیلو بالا باز و که اینشورمو قطع کردم خب کارتو داری عصبانی بودی چیز شیری میخواست که مغزت not easy دوتا کار رو هندل کردن و کار پیدا کردن not easy